سلام بچه‌ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدیدمون. من بهنازم، اینجا کانال بهوارته. توی ویدیوی امروز قراره با هم دیگه یه کار 7 سین یاد بگیریم. تقریبا 2 ماه و نیم دیگه به عید مونده و قراره که از امروز به بعد ایده های 7 سین براتون بذارم. پس حتما کانال رو سابسکرایب کنین چون قراره که کلی کارهای 7 سین با هم دیگه یاد بگیریم و توی خونه بسازیم. اگه اولین باری که ویدیوهای منو می‌بینین، من توی کانالم یه پلیلیست کامل آموزش سفالگری دارم. اگه دوست داری به صورت خودآموز یاد بگیری، میتونی اون پلیلیست رو توی یوتیوب از قسمت اولش تماشا کنی. لینکش توی دیسکریپشن هست. اما اگر دوست داری که هنرجوی اختصاصی من باشی و به صورت مستقیم با خودم پشتیبانی دائم داشته باشی، بهتره توی دوره من ثبت نام بکنی. دوره منو از کجا تهیه کنی؟ از توی پیج اینستاگرامم که اون رو هم توی دیسکریپشن برات گذاشتم. پس بریم شروع کنیم کار امروزو. برای ساخت 7 سین شما میتونین از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین که نیازی به کوره نداره. این برندی که توی ویدیو دارم بهتون معرفی میکنم خمیر داس هست که احتمال خیلی زیاد تا الان ویدیوشو عکسشو خیلی جاها دیده باشین چون خیلی معروفه. یه برند ایتالیایی هست که یکی از بهترین خمیرهای هوا خشکی که الان توی بازار موجود هست و از پیج رها میتونین در حال حاضر سفارش بدین و آدرس پیجشون رو هم توی دیسکریپشن براتون گذاشتم. این حجمی که توی این ویدیو دارین میبینین 500 گرمی هست که با یه حجم 500 گرمیش حدوداً 5-6 تا از این ظرفای کوچیک سبک بهتون میده. اما اگر بخواین سایز بزرگتر بسازین طبیعتاً تعداد کمتری بهتون میده و تقریبا برای 7 سین اگه بخواین 6 تا پیاله یا پیش دستی یا هر نلبکی هر چیز کوچیکی بسازین تقریبا یه دونه 1 کیلویش فکر میکنم براتون کافی باشه یا نهایتاً 2 تا 500 گرمی میتونین استفاده بکنین. برای اینکه از این خمیر استفاده بکنین اول باید ورزش بدین. با دستتون کاملا ورز میدین و اگه لازم بود یه کوچولو میتونین بهش آب بزنین. این خمیر در مجاورت هوا خیلی زود خشک میشه، بنابراین باقی مونده کارتون رو، باقی مونده خمیری که اضافه اومد رو حتما باید خوب بسته‌بندی بکنین، داخل 3-4 تا لایه نایلون بذارین که اصلا هوا نخوره و باقیشو میتونین استفاده بکنین. توی تایمی که دارین کار میکنین اشکالی نداره که باز باشه و اتفاقی براش نمیافته. برای اینکه این کار رو بتونین کار کنین شما اول باید یه دونه الگو داشته باشین. طرحی که دارین، حالا من میخوام از یه فرم ماهی استفاده کنم چون یه نمادیه که میتونیم برای 7 سین استفاده بکنیم. اول یه ماهی مینیمال من میکشم، براش یه دونه دم در نظر میگیرم و قراره که روی ماهی یه سری بافتا بیاد و بعدم یه چشم و ابرو داشته باشه. یه کار خیلی مینیمال و ساده هست که توی ادامه بهتون نشون میدم. شما میتونین از این طرح استفاده بکنین. 6 تا دونه از این کار رو تو رنگ‌های مختلف اگر بزنین 7 سینتون کامل میشه. اگر هم دوست داشته باشین میتونین یه دونه بزرگ فقط بسازین که فقط برای یه سری از قسمت‌های 7 سینتون میتونین استفاده بکنین یا فقط برای جا شمعیش میتونین استفاده بکنین. بعد از اینکه الگو رو کشیدین تخته چوبی یا یه دونه پارچه زیر دستتون باید بذارین و شروع کنین به ورز دادن. این مرحله اگه دقت کنین بافت روی خمیر من پر از ترک و خطوط ریزه. باید من انقدر اینو با آب ورز بدم که این ترک ها از بین بره و سطحش نرم و یک دست بشه. حواستون باشه زیاد از حد نباید آب بزنین. در حدی آب میزنم که یه مقداری فرم خمیر نرمتر بشه و یه کوچولو این بافتش یک دست تر بشه. اگه هنرجوی من باشین یا ویدیوهای قبلی یوتیوب رو دیده باشین میدونین که برای ساخت این کار باید از تکنیک اسلب استفاده بکنیم. تکنیک اسلب تکنیک ورقه‌ای هست که با وردنه باید سطح خمیر رو بعد از اینکه ورز دادیم روی کارمون پهن بکنیم و قطرش باید نیم سانت الی 1 سانت باشه. طبیعتاً اگر قطرش رو کوچیک‌تر بگیرین کارتون خیلی سبک و ظریف میشه. اگه پهن‌تر بگیرین یه کار محکم‌تر دارین. این بستگی به خودتون داره که چقدر بخواین کارتون سبک یا سنگین‌تر باشه. طبیعتاً اگر که نازک‌تر بگیرین در مصرف خمیرتون هم صرفه‌جویی بیشتری میشه. بعد الگوی ماهی رو روی سطح خمیر قرار میدین و شروع میکنین دور تا دورش رو با استفاده از ابزار کاترتون کات میکنین، برش میدین.
و بعد از اینکه برش دادین باید لبه هاش رو با استفاده از یک اسفنجی که به آب آغشته کردین و یک کوچولو نمدار هست تمیزکاری بکنین. بعد از اینکه تمیزکاری کارتون رو با استفاده از اسفنج انجام دادین، شما نیاز دارین به یه بشقاب گود یا یه دونه کاسه گود که خمیرتون رو داخل اون قرار بدین تا با فرم بشقاب خشک بشه و یه حالت گود بگیره که داخلش استفاده بکنین و وسایل و خوراکی های در واقع 7 سینتون رو داخلش بذارین. بنابراین شما باید اول یه بشقاب دیگه بردارین، داخلش در واقع دورش نایلون بکشین که به بشقابتون نچسبه و بعد با استفاده از اسفنج حتما پشت کارتون رو هم تمیزکاریش رو انجام بدین. زمانی که کاملا لبه ها و دور کارتون تمیز شد و نرم شد، اینو داخل این بشقاب قرار میدین و با حرکت دستتون این فرو رفتگی رو داخلش ایجاد میکنین. اگه دوست داشته باشین اینجا میتونین کارتون رو همینطوری ساده نقاشی کنین، ولی من دوست دارم یه بافتایی رو بدنه یه کار ایجاد بکنم که خیلی دیگه مینیمال و ساده نباشه با استفاده از ابزارم. هر بافتی که دوست دارین میتونین شما روی خمیرتون ایجاد بکنین، نقطه نقطهش بکنین با استفاده از ابزاری که حالت گویی داره و با استفاده از این ابزارتون هم میتونین این هاشورها رو داخلش بزنین و عمقش رو زیاد کنین که وقتی که رنگ میکنین این فرو رفتگی کاملا دیده بشه.
توی مرحله آخر هم لبه کارم رو با استفاده از حرکت دستم این شکلی فرم بهش میدم تا حالت گود بیشتری بگیره. حالا اجازه میدم کار من 1 روز کامل خشک بشه. الان که زمستونه میتونین روی بخاری هم بذارین، اما تو ساعت اولیه نمیتونین این کارو بکنین، تو ساعت آخر این کارو بکنین. بعد با استفاده از رنگ سفید و یه نقطه رنگ اوک من قسمت صورتش رو روشن کار میکنم و بعد هم با استفاده از رنگ قرمز اما به صورت کاملا خشک و با استفاده از تاچ خشک قلممو، یعنی رنگم خیلی غلیظه و اصلا آب بهش نزدم، به این صورت خشک روی خشک بافتش رو نگه میدارم و با استفاده از قلممو یه جوری تاش میزنم که این بافتای خطوطم کاملا دیده بشه. بعد برای قسمت چشم و ابرو، حالا چشمش و لبخندش هم با رنگ مشکی با هر فرمی دوست داشته باشین شما میتونین بهش کاراکتر بدین. چشمشو باز کار کنین، چشمشو بسته کار کنین. برای چشمش میتونین فقط یه نقطه بذارین و با لبخندش میتونین کاراکتر بهش بدین که دیگه این بستگی به خودتون داره که چه کاراکتری دوست دارین براش ایجاد بکنین. قبلش هم میتونین کلا اون قسمت قرمز رو اگر که لکه ها و اون فرو رفتگی ها رنگ خورده بود با یه رنگ سفید میتونین تاکید بیشتری روی اون بکنین که این بافت رو شما نگه دارین، چون این بافت کار شما رو جذاب‌تر کرده. تو مرحله آخر نیازه که کارتون رو وارنیش بزنین. وارنیش ها میتونن پای آب باشن، پای روغن باشن، اسپری باشن یا مایع باشن که توی ویدیوهای قبلی اینا رو بهتون توضیح دادم، لینکشو بالا براتون میذارم. و بعد از اینکه وارنیش زدین کارتون آماده است برای استفاده. من برای سیر و سیب و اینجور چیزا خیلی اینو مناسب میدونم، ولی کلا میتونین 6 تا ازش بسازین برای 7 سینتون. به نظرم خیلی جذاب و خوشگله، تو رنگ‌های مختلف خیلی خیلی خوشگل میشه. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.